دور چهارم مذاکرات و جنگ گورکا بر سر زهر اتمی. یک عضو مجلس رژیم: 95% هسته‌ای را واگذار کردیم ولی دشمن به 5% عمل نکرده است. ارگان سپاه پاسداران: امتیازهای بزرگی داده ایم. کیهان خامنه ای: پنهانکاری وزارت خارجه روش استتاری کبک را تداعی می کند. همزمان با شروع دور چهارم مذاکرات هسته‌ای بین رژیم آخوندی و گروه 5 به علاوه 1، جنگ گورکا اوج تازه‌ای به خود گرفته است. آخوند محمود نببیان، عضو مجلس ارتجاع از باند خامنه‌ای، در مجلس رژیم گفت: با اینکه تقریبا 95% ابعاد هسته‌ای خود را واگذار کردیم، دشمن به هیچ یک از حداقل 5% تعلیق و نه رفع تحریم‌های وعده داده شده عمل نکرده است. میدانیم هنوز 1 دلار از پولهایی که آزاد شده است به دست ایران نرسیده است. هنوز نتوانستیم بدهکاری خود را به دانشگاه های خارج پرداخت کنیم. هنوز هیچ کشتی ما مورد بیمه آنها قرار نگرفتند. در مقابل پیشروی های دشمن را روز به روز بیشتر شاهد هستیم. تهدیدهای نظامی مکرر، توهین های مکرر. ارگان سپاه خامنه ای نوشت: آنچه اتفاق افتاده و ظاهرا برای توافق جامع هم در حال وقوع است، اینکه این ادبیات جناب وزیر در توصیف آمریکا و غرب یا امتیازهای بزرگی داده ایم و در این حال که امتیاز غیر برابر و نامتوازن گرفته ایم، این امتیاز ما هم غیر همزمان هم است. معلوم نیست چرا موعد پرداخت پولهای ما بارها به روزهای تعطیل برخورد می کند و پرداخت آن به تعویق می افتد، ولی تعهدات ما زودتر از موعد اجرا می شود. کیهان خامنه‌ای در همین باره نوشته است: در برابر امتیاز بزرگ مانند تعلیق غنی‌سازی 20% و اکسید یا رقیق‌سازی تمام ذخایر آن، توقف عملیات راکتور آب سنگین عراق، توقف نصب ماشین‌های سانتریفیوژ جدید، پذیرش و بازرسی‌های فراتر از پروتکل الحاقی، نه حق غنی‌سازی نظام به رسمیت شناخته شده که موکول به نیاز سنجی غرب برای ایران در توافق نهایی شده و بنابر تسریع غربی ها حداقل 20 سال طول می کشد و نه نظام عملاً درباره 4.2 میلیارد دلار از درآمدهای بلوکه شده خود امکان دارد که این پول را در شبکه بانکی بین المللی جابجا کند. با وجود پنهانکاری یک طرفه وزارت خارجه که روش استتاری کبک را تداعی می کند، گزارش‌های رسانه‌ای مختلف حاکی از آن است که احتمالاً عدم توازن موجود در توافق ژنو با شدت بیشتری در توافق بعدی ادامه پیدا خواهد کرد. و این در حالی است که آمریکایی‌ها تصریح می‌کنند: 1. ساختار اصلی تحریم‌ها را حفظ خواهند کرد. 2. سانتریفیوژهای ما باید از 19,000 به 1 یا حداکثر 2,000 دستگاه در حد پایلوت و کاریکاتوری از برنامه هسته‌ای تقلیل پیدا کند. 3. راکتور آب سنگین عراق بازطراحی و به لحاظ کاربردی کاملا مینیمال و مینیاتوری شود. 4. نظام به اتهامات جدید پاسخ دهد و همچنین برنامه موشکی خود را برچیند و از حمایت از حزب الله و حماس و سوریه دست بکشد و در عین حال به فتنه‌گران میدان عمل بدهد. و 5. بعد از همه این مسائل، همه گزینه‌ها از جمله گزینه نظامی روی میز است. در حقیقت به نظر می‌رسد آمریکا و غرب به جای برچیدن کلیه برنامه هسته‌ای ایران، به تقطیع اوراق کردن و کوچکسازی تدریجی آن می‌اندیشند. حمله متقابل دولت روحانی: عراقچی: نیروهای شر تلاش می‌کنند تا توافق تاریخی بین نظام و غرب را ناکام بگذارند. آخوند روحانی: در برابر افراط می‌ایستیم. عراقچی معاون وزارت خارجه آخوندها در گفتگو با روزنامه گاردین در واکنش به حملات باند رقیب گفت: نیروهای شر تلاش می‌کنند تا اقدامات انجام شده برای رسیدن به یک توافق تاریخی
بین نظام و غرب بر سر برنامه هسته‌ای را ناکام بگذارند. خرابکارهایی که نمی‌خواهند توافق انجام شود در همه جا حضور دارند. نیروهای شری وجود دارند که این فرایند را دوست ندارند. ما می‌توانیم 95% به توافق برسیم، اما 5% باقی مانده می‌تواند همه چیز را خراب کند. آخوند روحانی نیز در ایلام گفت در برابر افراد می ایستیم و به امید خدا بر افراد و افراطیون پیروز خواهیم بود. اگر در جامعه ما از افراد خبری نباشد، اگر در جامعه ما عدل و اعتدال باشد، اگر در جامعه ما همفکری و همدلی باشد، ما یکی بعد از دیگری از همه مشکلات عبور خواهیم کرد.